درود به همگی. به کلاس 101 خوش اومدید. فرشید جریان هستم و در این قسمت کوتاه میخوام دوباره برم سراغ نکاتی راجع به فاستینگ یا روزه متناوب. این قسمت نهم از این سری نکات هست. در این قسمت راجع به روزه بدون آب، لاغر شدن و استوپ وزنی، از دست دادن عضلات، استرس فاستینگ و خیلی موارد دیگه صحبت میشه. امیدوارم براتون مفید باشه. اگر بود با لایک، کامنت و به اشتراک گذاری به تولید این محتوای رایگان کمک کنید. پیشاپیش ممنونم. اگر این اولین ویدئویی باشه که میبینید احتمالاً نمیدونید فاستینگ چی هست. خلاصه بگم، فاست یا فاستینگ یا روزه متناوب نقطه مقابل مدام خوردن هست. یعنی برای چندین ساعت از شبانه روز هیچ ماده غذایی به قصد نمیخورید و به بدن استراحت میدید. رسما هر چیزی بیشتر از 12 ساعت و کمتر از 23 ساعت روزه متناوب به حساب میاد. خیلی ورژن های مختلفی مردم درست میکنن برای خودشون، مدل های جور و جور. گاهی خوبه، گاهی نه. اما ساده ترین حالتش اینه که هیچ چیزی جز آب نخورید. البته همیشه اینطوری نیست. به غیر از روزه اسلامی خودمون، در مدل های غربی هم چیزی به اسم درای فاست وجود داره. به عبارتی فاستی که آب یا مایعات هم مصرف نمیشه. درای فاست یا روزه خشک یا روزه حتی بدون نوشیدن، برعکس اسمش خیلی ترسناک هم نیست و چه بسا میتونه برای برخی افراد راحت تر هم باشه. این مدل ریشه در یک موضوع جالب داره و اون اینکه وقتی یه سلول چربی ذخیره میشه، همراه با انرژی خیلی موارد دیگه از جمله آب هم ذخیره میشه. یه پکیج کامل میشه از انواع و اقسام مواردی که بدن نیاز داره. کیفیت این پکیج چربی به کیفیت چیزی که قبلا خورده شده برمیگرده. غذای خوب خوردید، اینم خوب خواهد بود. اگر نه، قاعدتاً مواد ناسالمی داخلش هست که در بلند مدت اگر آب نشه میتونه تبدیل به سلول‌های سرطانی بشه. حالا دور نشیم مربوط به این بحث، زمانی که چیزی نخورید سطح انسولین بدن همینجوری پایین و پایین‌تر میاد و بدن بالاخره میره سراغ ذخایرش که یه پکیجه. خیلی از افراد راحت‌تر هستن که آب نخورن، چرا که این چربی که آب میشه با خودش آب مورد نیاز بدن رو هم تأمین میکنه. این مدل بیشتر از 24 ساعت اصلاً توصیه نمیشه و همینطور زمانی که تحرک زیادی دارید. این مدل برای افرادی که روزه میگیرند و اسهال میشن میتونه خیلی خوب باشه. به شخصه چند وقت که تلاش میکنم امتحان کنم، اما همیشه 2-3 ساعت مونده به آخرای فصل دیگه تشنگی اذیت هم میکنه. گرمای هوا، تحرک و ورزش هم قطعاً همه چیز رو مقداری سخت‌تر میکنه. اما فکر میکنم زمستون برام خیلی راحت تر باشه. حالا هوا که خنک‌تر بشه قطعاً 14 ساعت رو بدون مایعات هم امتحان میکنم. شما هم 2 هفته هر کدوم رو امتحان بکنید. ببینید چطوری میشه، فرقش چیه، کدوم باب میلتون هست. البته روزه بدون آب در کل بهتره که به اندازه 12 تا 14 ساعت گرفته بشه و نه بیشتر. ترجیحاً اگر دارید بیشتر از 16 ساعت میگیرید، بازم به آب یا انواع مایعات بچسبید، خیلی بهتره. و قطعاً بیشتر از 24 ساعت که آب نخوردن براتون دردسر ایجاد میکنه. خب نکته بعد برمیگرده به کالری و لاغری. محدود کردن زمان خوردن با محدود کردن کالری یکی نیست. این خیلی مهمه. میتونید هر دوش رو داشته باشید ها. اصلا تناقضی با هم دیگه ندارن. هدف از فاستینگ یا روزه متناوب در کل فقط تناسب اندام یا لاغر شدن نیست. هرچند عموم مردم با این هدف شروع میکنن، اما بعد از لاغری هم باز نگهش میدارن. چرا که هدف کلی مدام نخوردن هست. با خیلی روش‌های مختلفی میشه لاغر شد، اما لزوماً سالم نه. قبلا بارها گفتم اضافه وزن نتیجه یک بیماری هست، به هم ریختن متابولیسم بدن. یکی از عوارضش میشه اضافه وزن. اگر فقط روی اضافه وزن بخواید تمرکز کنید، خود بیماری رو درمان نمی کنید. مثل داستان عفونت و تب میمونه. تب یکی از نشانه‌های عفونت هست و نه خود بیماری اصلی. پس باید خود عفونت رو هدف قرار داد. اینجا هم مدام خوردن مشکلات مختلفی از نظر متابولیسمی و گوارش به وجود میاره که وقتی روزه متناوب به 14 ساعته 16 ساعته میگیرید، در اصل فقط دارید
به بدن یه استراحت کوچیک میدید. فرصت ترمیم و بازسازی میدید. هیچ حداقلش سرعت پیر شدن رو کمتر میکنید. شاید عجیب باشه ولی تا همین 50 سال پیش، نمیخواد 1,000,000 سال برگردید عقب، همین 50 سال پیش که عموم مردم لاغر بودن، کربوهیدرات هم میخوردن، شیرینی هم بود، نرمال اما این بود که صبح یه چیزی میخوردن، یه ناهار سبک وسط روز، بعضی هم همون ناهار رو نمیخوردن، ولی خب یه شام زود هم میخوردن ساعت 6 و 7 غروب و تمام، چون خبری نبود. 9 شب به بعد عموما همه خواب بودن. همین میشد یه 12 ساعت فست. ولی الان شده 6 وعده تا لحظه مسواک زدن هم مردم در حال خوردن هستن. خواب شده 2 شب، شام ساعت 12 و دسر ساعت 1 شب. درسته کیفیت غذا هم کم شده، اما این ساعت خوردن هم کار رو بدتر کرده. با یه 14 ساعت فست تازه داریم یه 50 سال برمیگردیم عقب. همین. پس رفتم نیست، چون حداقل در این زمینه این 50 سال رو نمیشه پیشرفت به حساب آورد از نظر من. همین مدام نخوردن بهتون یه قدرت میده که ریزخواری رو کنار بذارید و دیگه به مرور مدام به غذا فکر نمی کنید. پس اینجوری بهش نگاه کنید. هدف اول مدام نخوردن هست برای سالم شدن. در مرحله بعدش اگر قصد لاغر شدن دارید، خب درها به روتون باز شده. علمی‌تر بگم سالم شدید. یه ذره علمی‌تر بگم انسولینی به اون صورت در بدن نیست و بالاخره بدن اجازه داره بره سراغ چربی‌های ذخیره شدهش. دقت کنید که گفتم اجازه داره. برای اینکه این اتفاق بیفته یه ذره کمتر بخورید و خیلی راحت به مرور وزن کم کنید. اگر نه وزن و فیزیکتون رو دوست دارید، خب به اندازه نیازتون بخورید. وزنی که کم نمی کنید و خب سالم هم میمونید. در آخر همش به وزن نیست. دقت کنید که چقدر چربی دارید، چقدر عضله دارید. ممکنه وزنتون خوب باشه اما یه بدن شلوول بدون عضله داشته باشید. این همچنان چیز خوبی نیست. در سنین بالا نبود عضله کافی مشکلات خیلی زیادی براتون ایجاد میکنه. پس هدف ایدئال این میشه: عضله بیشتر و چربی کمتر در وزنی که خیلی مهم نیست. وقتی هم میگم عضله بیشتر و چربی کمتر، لزوما منظورم بدنسازا نیست. نه، در حد خودتون. سختم نگیرید. هدف رو تناسب اندام بذارید، نه زیبایی اندام. اینطوری تو دام مکمل فروش ها هم نمیافتید. یکی از مشکلات مهم بوی بد دهان هست. قبلا راجبش مفصل صحبت کردم که علتش چیا میتونه باشه. در کیتوژنیک هم فوق‌العاده رایجه، اما اینجا یکی دو تا راهکار جدید بهتون میگم، شاید به درتون بخوره. یک، ساده ترین کار آب بیشتر هست. هرچه دهن مرطوب تر باشه احتمال بوی بد کمتر میشه. دو، هل خشک شده داخلش دونه هایی داره، خیلی ریزه. میتونید اون دونه ها رو بذارید زیر زبونتون، نه کل هل رو، فقط یکی دو تا از اون دونه های ریز داخلش. برای من بد نبود، خیلی حس عجیبی نداره. چند دقیقه بعد هم اصلا یادتون میره که زیر زبونتون چیزی هست. راهکار سوم هم از یه عزیزی یاد گرفتم، یه خورده عجیبه اما بد نیست. ایشون میگفت که من غروب ها بعد از غذا میام آدامس های بیقند رو 2-3 تا میجوام میذارم کنار. چند تا رو این کارو میکنم که اون قند اولیه رو ازشون بگیرم. طعمش که رفت میذارم کنار برای صبح تا ظهر روز بعد که دهنم بومیده استفاده کنم. خودم به شخصه خیلی دوست ندارم این روش رو، کلا اصلا با آدامس جویدن مشکل دارم، ولی به نظرم خیلی جالب اومد. اگر خواستید امتحان بکنید، یا میتونید هم برید سراغ آدامس های سنتی تر که چیز خاصی ندارن و فقط جویدنشونه که باعث ترشح بزاق دهان میشه و اون بزاق رطوبت به دهن میده که در آخر بو نده. مورد بعد راجع به یبوست هست. باید بدونید که در حالتی که روزانه فست هستین، شماره 2 روزی یه بارش نرماله. روزهای طولانی تر داستانش فرق میکنه، اونو بذاریم کنار. ولی توی روزه متناوب وقتی که شروع میکنید، تعداد دفعات میتونه و باید کمتر از چیزی بشه که قبلا بود. پس وقتی کمتر شد لزوما معنیش یبوست نیست. یبوست معمولا همراه میشه با نفخ و باد شکم. یه عزیزی بود باهاش صحبت میکردم، میگفتن که
یبوست گرفتم. گفتم خب چند وقت یه بار دفع دارید؟ گفتن روزی یه بار. گفتم که مگه قبلا چطور بود؟ گفتن روزی 3 شاید 4 بار. اگر شما هم مثل ایشون هستید بدونید که تازه نرمال شدید. اما اگر واقعا چند روز یک بار دفع دارید، همراه با سایر علائمی که گفتم، این راهکارها رو امتحان بکنید. راهکار ساده اول، خوردن آب بیشتر. میدونم الان پیش خودتون میگید من که آب میخورم. بیشتر بخورید. کم کم برید بالا، اما بیشتر در کل. 2، اگر یبوست همراه میشه با نفخ میتونه علت از نبود باکتری های خوب باشه. در این حالت پروبیوتیک ها میتونه بهتون کمک کنه. چه مواد غذایی پروبیوتیک مثل انواع ماست، کفیر، خیارشور، کلم ترش و شور، چه مکمل های پروبیوتیک که پس و فراوون هست. تو بحث خوراک، مصرف هر نوع سبزیجات تخمیری میتونه خیلی به یبوست و همینطور در کل سلامت گوارشتون کمک بکنه. ولی نه هر ترشی که توی 2 روز با کلی سرکه صنعتی درست میشه. نه، اون سمه، اون به درد نمیخوره. تخمیری واقعی زمانی هست که طول میکشه که اون ترشی به وجود بیاد. فقط هم نمک میخواد و دیگر هیچ. 3، یکی از دلایل رایج یبوست کلا به عدم تحرک برمیگرده. خیلی رایجه که یه عده فاستینگ رو شروع میکنن بعد حال تکون خوردن ندارن. مثل ماه رمضان مدام در حال استراحت و چرت هستن. در آخر عدم تحرک همراه میشه با عدم تحرک روده و در نهایت یبوست. پیاده روی، نرمش و هر نوع تحرکی بهتون کمک میکنه. راهکار ساده بعدی هم برمیگرده به مصرف فیبر بیشتر. این میشه 4، اونم فیبر سبزیجات. این فیبر بیشتر به باکتری های روده فوق‌العاده کمک میکنه. از اون طرف گاهی سبزیجات میتونه زیادیش هم دردسر ایجاد بکنه، مخصوصا خامش یا به صورت اسموتی. بعضی سبزیجات هم برای برخی قابل هضم نیست. اگر مثلا بروکلی میخورید و نفخ میکنید بپزیدش. اگر بازم نفخ داشت خب مصرف نکنید. در برخی مواقع مثل سفر که لنگ بودید مکمل های فیبر قرصش خیلی میتونه بهتون کمک بکنه. راجع به یبوست هم قسمت 61 رو ببینید که اونجا خیلی اساسی تر راجبش صحبت شده. نکته بعد برمیگرده به از دست دادن عضلات که یکی از مباحث مهم هست. خیلی ها از این مسئله میترسن و خب حق هم دارن. ولی بیاین دقیق تر بهش نگاه بکنیم. زمانی که چیزی نمیخورید بدن شروع میکنه اول قندی که به تازگی مصرف کردید رو استفاده میکنه. بعدش میره سراغ گلایکوژن، همون قندی که خیلی قبل تر مصرف کردید. گلایکوژنی که در کبد هست و همینطور لابلای عضلات. وقتی از لابلای عضلات مصرف میشه حجم عضلات من و شما مقداری کمتر میشه، ولی لزوما معنیش این نیست که عضلات به عنوان سوخت مصرف شده. حداقل در زمانهای کوتاه این اتفاق نمیفته. اگر دقت کرده باشید افرادی که کربوهیدرات زیادی مصرف میکنن خیلی زودتر حجم عضله میگیرند، ولی لزوما این حجم همش عضله نیست. مقدارش از تبدیل کربوهیدرات به گلایکوژن هست که در عضلات ذخیره میشه. با روزه گرفتن اول اینها مصرف میشه که رسما باد عضله است. شاید بپرسید چرا؟ قاعدتاً بدن ما هوشمنده، خیلی بیشتر از چیزی که من و شما فکر میکنیم. چربی یا گلایکوژنی که بدن ذخیره میکنه برای روز مباداست. مثل هیزم میمونه که در قدیم جمع میکردن برای زمستون. هیچ آدم عاقلی نمیاد کلی هیزم جمع کنه بچینه یه گوشه خونه بعد زمستون که شد بیاد لباساش رو آتیش بزنه. قاعدتاً نه. بدن ما هم همینه. چربی رو جمع میکنه که چی بشه؟ که بسوزونه. زمانی که چیزی نخوردید پس اول میره سراغ چربی، گلایکوژن، بعد چربی، تموم که شد میره سراغ عضلات. اینجا مهم میشه که شما چربی دارید یا نه. اگر نه خب نباید روزهای طولانی بگیرید. همون 14 ساعت رو بچسبید و نه بیشتر. اگر آره بیشتر هم میتونید، اما به مرور شروع کنید وگرنه اذیت میشید. میگید فاستینگ بده. اگر من به عمرم 2 کیلومتر راه نرفته باشم نمیتونم همین آخر هفته برم 2 ماراتون شرکت بکنم. میتونم ها، یه پولی میگیرن فقط، اما همون کیلومتر اول حالم بد میشه.
بعد درسته که بگم دویدن برای سلامت بدن من خطر داره، قاعدتاً کار من احمقانه بوده. خوبی فستینگ اینه که اما خیلی زود برای بدن عادی میشه، چون برای میلیون ها سال عادی بوده. توی بحث اولویت بندی بدن میشه مثال پوست رو هم زد. مثلا توی قحطی ها اگر عکسای قبل و بعد رو دیده باشید، مردم کلی وزن کم میکنن، فوق العاده لاغر میشن، ولی هیچکس پوست آویزونی نداره. چرا؟ چون بدن انقدر هوشمند هست که اگر فرصت بهش بدید میاد از همون چیزی که استفاده ای نداره، در این مورد پوست اضافه، برای سوخت و ساز بدن استفاده میکنه. پس از اون پوست های اضافه که یه جور بافت پروتئینی هست استفاده میکنه، همون اتافجی که قبلا بارها راجبش صحبت کردم. در فستینگ به این صورت رخ میده. داستان پوست که واضحه، به چشم میاد، میشه دیدش، اما داخل بدن هم همین اتفاق میفته که من بهش میگم خونه تکونی و سالی یه بار برای همه واجبه. حالا از اون طرف شما بیایید کالری رو کم بکنید، سختم ورزش کنید، بعد باید برید کلی پول بدید که حالا این پوستای اضافه رو جمع بکنن. اما اگر مدل طبیعی لاغر بشید این دردسرها رو نخواهید داشت. همینه که خیلی در فستینگ نیست، پولی توش نیست، یا حداقل هنوز کسی پولی توش پیدا نکرده. در آخر خیلی تبلیغ نمیشه. برگردیم به داستان عضلات که یه نکته کوچیک بگم. برای اینکه عضلات رو از دست ندید، پروتئین رو برای نیاز روزانه‌تون تامین بکنید. این خیلی مهمه. میخواد در 2 ساعت تامین بشه یا 10 ساعت خوردن، فرقی نمیکنه. در روزهای طولانی هم که عضلات با پروتئین تحریک نمیشن، باید تحرک داشته باشید تا این اتفاق بیفته. عضلات رو تحریک بکنید. راجع به عضلات و پروتئین مورد نیاز، خوب و بدش و خیلی موارد دیگه توصیه میکنم قسمت 90 رو ببینید. اونجا آشنا میشید که چقدر پروتئین باید مصرف بکنید، چه نوعی مصرف بکنید، چرا بعضی موقع پروتئین میتونه مصرفش خطرناک باشه و کجا نه، میتونه سالم باشه. استرس مورد بعد هست. باید بدونید که روزه خودش یه جور استرس هست، مثل ورزش. همونطور که ورزش بیش از حد و اشتباه بده، روزه هم خیلی جالب نیست اگر که مدام بخواید روزه طولانی بگیرید و برای هر کسی هم مقدارش فرق میکنه. باید دقت کنید که استرس بدن بیش از حد داره بالا میره یا نه. مثلا خواب شبتون داره بهتر میشه یا نه داره هی سبکتر میشه. اگر استرس بدن زیادی هست، بهتره که زمانش رو کمتر کنید. اگر همین الانش 12 ساعت فست هستید و باز هم استرس دارید، قبل از اینکه زمانش رو بیشتر بکنید، یه راهی برای کم کردن استرستون پیدا بکنید. احتمال زیاد کل استرس شما به خاطر روزه نیست و علل دیگه‌ای هم داره. راه‌های زیادی هم برای کنترل استرس هست. فعلا قسمت‌های 8 و 80 رو ببینید. این استرس زیادی باعث استوپ وزنی هم میشه. بدن پف میکنه، به عبارتی هی به خودش آب جمع میکنه و شما وزنی روی ترازو وقتی میرید وزنی کم نمیکنید. همین که آروم بشید این آب هم دفع میشه. خانم ها مدل خفیفتر این استرس رو هر ماه تجربه میکنن و مقداری بدنشون آب جمع میکنه. قسمت 88 رو ببینید، خیلی بهتون برای رفع این مشکل و در کل استوپ وزنی کمک میکنه. از طرفی همیشه هم اشاره میکنم که بهترین راه برای کم کردن استرس پیاده روی های طولانی هست. خیلی ملایم و آروم، ترجیحاً در مسیرهای مختلف که براتون جالب باشه، بدون موزیک پیاده روی کنید. مقدار زیادی آروم میشید. این از سری نکات این قسمت. توصیه میکنم پلیلیست 0 تا 100 روزه متناوب رو از اول ببینید تا کاملا با نکات ساده این موضوع آشنا بشید. لینک همه قسمت‌های مرتبط رو در توضیحات میتونید پیدا بکنید. تا بعد. خوشحالم که تا اینجا با من همراه بودید. اگر مطلبی یاد گرفتید، لایک و سابسکرایب کنید. اون زنگوله رو هم بزنید که هیچ قسمتی رو از دست ندید. اگر مفید بود، با عزیزانتون هم به اشتراک بذارید. اگر دیگه خیلی حال کردید، میتونید با حمایت مالی از داخل و خارج از کشور به تولید این محتوای رایگان کمک کنید. پیشاپیش ممنونم. در آخر مثل همیشه امیدوارم با تنی سالم و دلی شاد از دکتر و راهروهای بیمارستان دور بمونید. موفق باشید. تا بعد.